وقتی گربه ظریف و یک سگ قدرتمند عاشق هم بشن همه چیز ممنوع به نظر میاد. اما آیا میشه جلوی عشق واقعی ایستاد؟ این داستان جواب تو میده. یکی بود یکی نبود. شب آرومی بود. کوچه باریک محله توی سکوتی نیمه خواب فرو رفته بود. تنها صدایی که گاه به گاه شنیده میشد زوزه باد از لای شاخه های درخت‌ها و جیر کفش های رهگذری خسته فضای تاریک رو پر می کرد. چراغ‌های زرد خیابون مثل فانوس‌های قدیمی نور کمرنگشون رو روی دیوارهای کهنه می‌پاشیدن. سایه‌ها کشدار شده بودن، مثل اشباحی که آروم از روی زمین می‌خزیدن. در میان این سکوت صدای خفیف پنجه‌هایی که روی آجرها می‌لغزید شنیده می‌شد. میوئلا بود. گربه‌ای باریک اندام و زیبا با چشمان سبزی که توی تاریکی برق می‌زد. دم بلندش رو صاف گرفته بود تا تعادلش رو روی دیوار باریک حفظ کنه. برای اون این دیوارها فقط مرز بین خونه ها نبودن. صحنه نمایش بودن. هر شب وقتی همه به خواب می رفتن، میوئلا روی همین دیوارها رقص بالش رو تمرین می کرد. چرخید، روی دو پنجه ایستاد و دمش رو به آرومی دور بدنش پیچید. اون خودش رو نه یک گربه معمولی بلکه یک بالرین می دید. هر حرکتش مثل نوت موسیقی بود که در سکوت شب نواخته می شد. اما در میان یکی از همین چرخش ها اتفاقی افتاد که زندگیشو دگرگون کرد. صدای نفس آرومی از پشت حصار فلزی خونه کناری به گوشش رسید. میوئلا مکث کرد. نگاهش افتاد به 2 چشم قهوه‌ای درخشان که از میان سایه ها بیرون زده بودند. 2 چشم عمیق و قهوه‌ای، پر از سکوت و حیرت. سگی بزرگ با موهای براق طلایی پشت حصار ایستاده بود. قامتش استوار، گوشهاش تیز، اما نگاهش آروم بود. نه پر از غرش، نه دشمنی. فقط نوعی شگفتی که میوئلا رو به لرزه انداخت. قلب گربه به تندی زد. از کودکی شنیده بود هیچ وقت به سگ‌ها نزدیک نشو. اونا دشمن ما هستن. اما این نگاه هیچ شباهتی به اون دشمنی نداشت. برعکس، چیزی در عمقش بود که اون رو متوقف کرد. مثل دستی که نوازشگرانه روی قلبش کشیده شده بود. سگ لباشو تکون داد و با صدای بم و آروم گفت تو داری میرقصی؟ میوئلا جا خورد. هیچ وقت فکر نمی کرد یه سگ بتونه صداش انقدر نرم باشه. به سختی آب دهنش رو قورت داد. اما جرأت نکرد سکوت کنه. آروم با صدایی لرزون گفت آره، من همیشه میرقصم. تو اولین کسی هستی که پرسیدی. سگ لبخندی زد. گوشاش یکم رفت عقب. انگار با این حرکت میخواست نشون بده تهدیدی توی اون نیست. و گفت من هاپیدا هستم. میوئلا لحظه‌ای مکث کرد. اسمش عجیب بود. اما بهش میومد. به همون اندازه که نگاهش متفاوت بود. آروم جواب داد من میوئلا. بینشون سکوتی برقرار شد. سکوتی که سنگین نبود، بلکه پر از چیزای تازه بود. صدای باد بین شاخه ها می پیچید. اما اونا هیچ چیز جز نگاه همدیگر رو نمی دیدن. برای اولین بار حصار آهنی بینشون نه فقط یک مرز بلکه پلی شد. پلی از نگاه‌ها و کلماتی که تازه داشتن شکل می گرفتن. میوئلا با تردید چند قدم عقب رفت.
قلبش بیقرار می‌تپید. میدونست که این شروع چیزیه که هیچ کس هیچ وقت اون رو نخواهد پذیرفت. اما درونش صدایی میگفت همین امشب همه چیز شروع شد. و اون در حالی که به چشمهای هاپیدا خیره بود فهمید زندگیش دیگه هرگز مثل گذشته نخواهد بود. بعد از اون شب اول جهان برای میوئلا مثل اتاقی شد که درش نیمه باز مونده. از همون شکاف باریک نوری میتابید که نمیشد نادیدش گرفت. روزها کندتر میگذشتن. اون حرکت تکراری خونه ها رو به بهانه‌ای برای فکر کردن به صدای بم و آروم هاپیدا تبدیل میکرد. تمیز کردن سیبیل ها کنار ظرف آب، جمع کردن پنجه ها زیر شکم هنگام خواب، حتی دنبال کردن رد نور آفتاب روی کف اتاق، همه رنگی از انتظار داشت. گاهی خودشو سرزنش میکرد. من یک گربه‌ام، باید مغرور و مستقل باشم. اما همین جمله به محض چرخش بعدی فکر جاش رو به زمزمه دیگه میداد. من یک بالرینم و رقص به بیننده نیاز داره. غروب شب دوم پیش از اون که تاریکی کامل از سقف آسمون آویزون بشه، اون روی دیوار باریک خونه بالا رفت. آجرها از گرمای روز هنوز کمی نفس میکشیدن و بوی خاک آفتاب خورده با خنکای شب آمیخته بود. صدای باد میومد و جایی در ته کوچه زنجیری کوتاه آروم تکون میخورد. میوئلا با احتیاط سرک کشید. هاپیدا اونجا بود. نشسته، قامتش کمی خم. اما چشمهاش بیدار. مثل دوتا فانوس که منتظر عبور مسافری دیر کردن. امشب زودتر اومدی. هاپیدا این رو بدون اینکه تکون بخوره گفت. صداش نزدیک بود. انگار حصار صدا رو به عقب میروند. فکر کردم شاید دیشب خواب دیده بودم. لبهای میوئلا لرزیدن و بعد آروم خندید. ولی حالا میبینم که نه، تو هستی. من هستم. هاپیدا لحظه‌ای مکث کرد. انگار میخواست کلمه درست‌تر پیدا کنه. و اگه بخوای میتونم هر شب باشم. بینشون سکوتی نورانی نشست. از اون سکوتا که نه خلأ هستن و نه تهی، بلکه آکنده‌اند از امکان. میوئلا دمش رو دور پنجش پیچید و گفت وقتی میرقصم همیشه حس میکنم دارم به چیزی جواب میدم که دیده نمیشه. انگار موسیقی خودش توی هواست و من فقط جواب میدم. دیشب وقتی نگام به تو رسید حس کردم بالاخره مخاطب اون موسیقی رو پیدا کردم. هاپیدا لبخند زد. لبخندی که گوشاشو نرمتر کرد. من همیشه موسیقی رو میشنیدم اما نمیدونستم از کجاست. شاید از همین دیوار. شاید از پنجه های تو. باد شاخه باریکی رو به حصار زد. صدای ظریفی مثل زنگ کوچیک پیچید. میوئلا به قامت محکم سگ نگاه کرد. توی قدرتش چیزی ساکت بود. چیزی که باعث میشد نترسه. این سکوت قدرت اونو جذب میکرد. به آرومی به لبه دیوار نزدیکتر شد و به زیر پاش نگاه کرد. اون پایین سایه هاپیدا در نور کمرنگ چراغ جمع شده بود. یک نقش ساده اما بی تکرار. میتونی برام بگی روزت چطور میگذره؟ این سوال ساده توی دهانش سنگین بود. از خودش تعجب کرد که چرا تنش لرزید. صبح زود بیدار میشم. اول به صدای درخت‌ها گوش میدم.
قبل از اینکه آدما حرف بزنن درخت‌ها حرف میزنن. بعد تا ظهر نگهبانی میدم. نگاه میکنم. بوی باد رو بو میکشم. هر کی از کوچه رد میشه یک فصل از کتاب راه رفتنشه. عصرا هاپیدا ساکت شد. عصرا دلم برای شب تنگ میشه. برای وقتی که تو میای روی دیوار. این جمله ساده و بی پیرایه مستقیم نشست میون سینه میوئلا. اون متوجه نشد که چرخشی نرم و شروع کرد. بدون هیچ برنامه‌ای. فقط به نشانه تشکر. پنجه ها روی آجرها سر خوردن. دم باریکش هوا رو خط زد و لبه گوشهاش با باد گفتگویی نامفهوم کردن. تمام شب‌های قبلی عمرش انگار مقدمه‌ای بوده برای این چرخش کوچیک. هاپیدا آهی کشید که توی اون نه حسرت بود نه هوس، بلکه نوعی شکرگزاری. میوئلا، اگه بگم که تو مثل رد نور روی آب می‌درخشی، فکر می‌کنی اغراقه؟ اگر اینو هر کس دیگه‌ای میگفت شاید. لبخندش سراسر صورتش رو روشن کرد. ولی از تو نه. اونا ساعتها صحبت کردن. نه با روایت‌های بلند، بلکه با تکه‌های کوچک حقیقت. هاپیدا از خاطره اولین باری گفت که برف رو دیده بود و چطوری نفسش بخار شد و خودش خیال کرده بود روحش داره از دهنش بیرون میره. میوئلا از اولین زخمش گفت، از خراش کوچیکی روی رونش که به جای درد غرورش رو زخم کرده بود. چون موقع جهش تعادلش رو از دست داده بود. گفت که از شکست‌ها بیشتر از پیروزی‌ها یاد گرفته. این که زمین خوردن هم بخشی از رقصه. شب‌های بعد هر کدوم هدیه‌ای نادیدنی برای همدیگه می آوردن. هاپیدا قصه بوها رو میتونست فصل‌های یک شب رو فقط از روی بو بخونه. بوی نون تازه‌ای که از انتهای کوچه می اومد می گفت کسی دیر رسیده. بوی نفتالینی که یهو ظاهر می شد می گفت صندوقچه قدیمی باز شده. بوی خاک بارون نخورده رو می گفت ابرها وعده دادن اما هنوز مرددن. و میوئلا ترجمه نور رو بهش یاد میداد که چگونه هر نور زبون خودش رو داره. نور زرد چراغ کوچه روایت صبره. نور نقره‌ای ماه روایت مراقبت. نور لرزان شمعی پشت پنجره روایت امیدی که میترسد خاموش شود. بعضی وقتا هیچی نمی گفتن. فقط نفسهاشون با فاصله باریک در هوا مخلوط می شد. اون فاصله نه دیوار بود نه حصار. پلی بود که هر شب محکم‌تر می شد. پلی از اعتماد. اما هر پلی بر فراز شکافی ساخته میشه. شکافی وجود داره حتی اگر با مه مهربانی پنهانش کنن. گاهی صدای خنده گربه‌ای از پشت بوم یا قرولند سگی از ته کوچه می اومد و هوای اطرافشون رو سرد می کرد. میوئلا در چنین لحظه هایی نگاه رو از هاپیدا می دزدید و به آسمون نگاه می کرد. فکر می کنی اگه کسی ما رو ببینه چی میگه؟ هاپیدا جواب داد هر کس چیزی رو از جای خودش می سنجه. ما رو هم از جایی که خودش ایستاده می سنجه. و بعد اضافه کرد اما من از جایی که امروز ایستادم فقط تو رو می بینم. جمله‌ای که میتونست لوس باشه از زبون اون مثل سنگی صیقل خورده شد. کم کلمه ولی درست. میوئلا حس کرد که چیزی لطیف، چیزی از جنس سپاس در گلوگاهش گیر کرده. برای رهایی ازش بی اختیار گفت میخوام یه چیزی بهت یاد بدم.
از لبه دیوار پاهای عقبش رو جمع کرد. سر رو کمی خم کرد. همراه با بالا آوردن آروم پنجه، مکث کوتاه و فرود نرم. این مثل گفتن سلام به زبان تن رقصه. هاپیدا به دقت نگاه کرد. انگار میخواست حرکت رو در عضلاتش بفهمه، نه فقط با چشم. سپس نه با ناشیگری بلکه با نوعی احترام یک گام به عقب رفت. پنجه بزرگش را از بین میله های حصار آهسته آورد بالا و دوباره زمین گذاشت. خنده‌ای محو از گلوش زد بیرون. فکر کنم سلام کردم. و میوئلا گفت و منم شنیدم. لبهای میوئلا به لبخندی پرده بردار تبدیل شد. از اون لبخندایی که یک لحظه جهان رو بزرگتر نشون میده. شب به نیمه رسیده بود که نسیمی خنک از سمت رود کوچیک اون سوی محله وزید. با خودش بوی گیاهان و آبی رو آورد که تازه سنگی رو بوسیده بود. میوئلا نفس عمیقی کشید. یه روز دوست دارم کنار هم از کنار اون رود رد بشیم. نه روی دیوار، نه پشت حصار. فقط کنار هم. هاپیدا چیزی نگفت. سرشو بالا گرفت. به همون جایی نگاه کرد که اون نگاه میکرد. جهتی که رودخونه توی اون پنهون بود. بعد با لحنی که در اون هم خیال بود و هم وعده گفت: اگر چنین روزی بیاد میخوام اولین چیزی که میشنوم صدای پنجهات روی سنگهای خیس باشه. ساعتها به سرعتی نامحسوس گذشتن. ستاره ها کم کم رنگ باختن و آسمون از مشکی تیره به آبی کم رنگ رسید. اون لحظه وقتی که شب مرده اما روز هنوز متولد نشده، میوئلا فهمید که باید بره. در جهان روز قوانین دیگری حکومت می‌کردند. ظرف‌های آب باید پر می‌شدند. حیاط‌ها باید بی حادثه می‌موندند. نگاه‌ها باید کوتاه می‌شدند. اون به آرومی از لبه دیوار عقب رفت. اما پیش از اون که برگرده گفت: آیا فردا بازم می‌بینمت؟ هاپیدا جواب داد: تا وقتی که تو بیای من هستم. و دیگه چیزی نگفت. کلمه‌های اضافی اغلب کارشون رو خراب می‌کرد. یک حقیقت روشن کافی بود. اون شب وقتی میوئلا روی بالشی کنار پنجره جمع شد، دیر خوابش برد. در نیمه‌های خواب کوتاهش بارها همون صحنه رو دید. پنجه‌ای که بالا میاد، مکث میکنه و فرود میاد. سلامی به زبان رقص. بیدار که شد، نور گرگومیش صبح روی سیبیل‌هاش نقطه نقطه نشسته بود. از پشت شیشه حیاط‌ها شبیه کاغذی بی خط بودن که باید با احتیاط روشون نوشت. روز بعد همه چیز کم و بیش همان بود. اما نه دقیقاً. چیزهای کوچیک تغییر کرده بودند. آب ظرف خنک‌تر به نظر می رسید. صدای گنجشک‌ها موزون‌تر بود. و حتی سایه خودش روی دیوار انگار راست قامت‌تر می ایستاد. این تفاوت‌های کوچیک نشونه‌های بزرگی بودند از تغییری که اسم نداشت، اما حضور داشت. مثل عطری که نمیدونی از کجاست، اما همه جا رو گرفته. شب سوم، چهارم، پنجم، شمارش از دست رفت. گفتگوها گاهی کوتاه‌تر می شدن، گاهی طولانی تر. اما هر بار قطعه‌ای تازه به پازل ناپیدایی اضافه می شد که نامش ما بود. گاهی میوئلا روایت یکی از ترس‌هاشو می آورد و می گفت می ترسم یه روز همین دیوار شهادت بده، بگه که ما هر شب. و هاپیدا پاسخ می داد:
دیوارها حافظه کوتاهی دارن. اونا برای جدا کردن ساخته شدن، نه برای به یاد سپردن. اون چه میمونه توی هواست، جایی که نفسها به هم میرسن. و با این جمله ترس کمی عقب می نشست. نه به تمامی، اما به قدر یک شب. یک بار ابرها دیدارشون رو به نوعی تقدیس کردن. بارونی نرم شروع شد. نه اونقدر شدید که پناه بخوان، نه اونقدر سبک که فراموش بشه. میوئلا زیر ریزش بارون چرخید. قطره‌ها لابلای خزهاش راه باز کردن و روی پنجه‌هاش می‌رقصیدن. هاپیدا به اون نگاه می‌کرد. پلک نمی‌زد. انگار می‌ترسید با یک پلک زدن تصویر محو بشه. تو بارون رو آروم می‌کنی. اینو گفت بی اون که بدونه چقدر شاعرانه شنیده میشه. و چون راست میگفت، شاعرانه بودن جمله اهمیتی نداشت، اما میان همه این روشنایی ها سایه هایی هم بودن. گربه‌ای که با بیمیلی از لب دیوار نگاه میکرد. سگی که از ته کوچه غرشی کوتاه حواله میکرد. و از همه خطرناکتر، سایه یک انسان پشت پنجره نیمه روشن که بعضی وقتا پرده رو کنار میزد و به حیاط خیره میشد. همه اینا حضور داشتن بدون اینکه دخالت کنند، اما حضورشون مثل سنگریزه هایی توی کف رود بود که جریان آب رو آروم تر می کرد. شبی که ماه کامل شد، نورش دیوار رو سفید تر از همیشه کرد. میوئلا روی همون سپیدی برای هاپیدا رقصی آهسته اجرا کرد. نه برای نمایش، برای مهارت، برای گفتن چیزی که زبان از گفتنش عاجز بود. وقتی رقص تموم شد، نفسش آروم بود و قلبش بلند. هاپیدا فقط یک کلمه گفت: ممنون. و همین کافی بود. پیش از رفتن میوئلا سرشو پایین آورد. نزدیک به میله های سرد حصار، فاصله فقط به اندازه یک پرده نازک هوا بود. زمزمه کرد: اگر روزی کسی بپرسه از کجا فهمیدی این حس عشقه، چی میگی؟ هاپیدا بیدرنگ جواب داد. سرشو کمی کج کرد، مثل کسی که داره بو میکشه تا بویی رو از میان 10 بو تشخیص بده. میگم از اون شبی که فهمیدم سکوت هم میتونه 2 نفره باشه. میوئلا پلک زد. چشمهاش در نور مهتاب خیس شدن، بی آنکه اشکی فرو بغلطد. و من از وقتی فهمیدم که ترسیدن کنار تو شکل دیگه ای داره. اون شب وقتی از دیوار پایین اومد و توی سایه ها گم شد، دیگه اون گربه شب اول نبود. چیزی بهش اضافه شده بود. نه وزنی نه زخمی، بلکه بالی ناپیدا که به هر قدمش بعدی تازه میداد. میدونست که روزهای آسونی پیش رو نداره. میدونست که نگاه ها و قضاوت ها دیر یا زود از پشت پنجره ها بیرون میریزن. اما توی دلش گنجی داشت از جنس ماه. گنجی که با هر زمزمه شبانه یک دونه تازه در اون کاشته میشد. و جهان آهسته و بی صدا خودش رو با این حقیقت جدید وفق میداد. هر دیواری اگر هر شب بر لبش رقصی اتفاق بیفتد و هر شب از پایش صدایی بم و آرام بالا بیاید، روزی خسته می شود از فاصله بودن و شروع می کند به پل شدن. صبح‌ها برای میوئلا همیشه روشنایی آرومی داشتن. بوی چای نیمه مونده صابخونه، صدای بال زدن کبوترها، گرمای خورشید که آروم از بین پرده به خزهاش می نشست. اما این روزها اون صبح‌های آشنا مزه دیگه‌ای پیدا کرده بودن. چون میدونست شب دوباره روی دیوار میره و هاپیدا اونجا خواهد بود.
همین فکر همه چیز رو روشن‌تر می‌کرد. ولی دنیا هیچ وقت فقط به دل عاشق بسنده نمی‌کنه. اولین زمزمه‌ها از پشت بوم آغاز شد. گربه‌های محله وقتی میوئلا از کنارشون رد می‌شد، نگاه‌هایی کوتاه و سنگین به هم رد و بدل می‌کردن. یکی آهسته گفت: دیدیش؟ دیشب روی دیوار با اون سگ بود. یکی دیگه جواب داد: خجالت نمی‌کشه؟ گربه باید غرور داشته باشه. صداها بلند نبودن، اما کافی بودن تا مثل خراشی ریز روی قلبش بشینن. هاپیدا هم بی نصیب نموند. سگ‌های همسایه وقتی از جلوی حصار می‌گذشتن با خنده گفتند: شنیدیم شبا با یه گربه حرف میزنی. هاپیدا، تو دیگه سگ نگهبان نیستی، شدی شاعر عاشق. هاپیدا در جواب فقط ساکت میموند. سکوتی که بیشتر از هر پارسی معنای نه در خود داشت. اما در عمق نگاهش زخمی تازه نقش بسته بود. اون شب وقتی دو عاشق دوباره به دیوار رسیدن، سکوت بینشون سنگین تر از همیشه بود. هاپیدا زودتر حرف زد: میوئلا، فکر نمی کنی شاید دارن راست میگن؟ شاید ما داریم اشتباه میکنیم؟ میوئلا دومش رو دور پنجش پیچید و به ستاره ها نگاه کرد. صداش لرزید، اما محکم بود. از بچگی به من گفتن گربه باید تنها باشه و مغرور. به کسی دل نبنده. ولی من همیشه حس می‌کردم یه چیزی کمه. وقتی تو رو دیدم فهمیدم اون چیزی که کم بود همینه. هاپیدا سرش رو پایین انداخت. قطره شبنم روی سیبیل‌هاش نشست. اما اونا نمی‌فهمن. میگن گربه و سگ نمیتونن کنار هم باشن. میوئلا آهی کشید. شاید حق با اونا باشه. شاید دنیا هیچ وقت ما رو قبول نکنه. اما من هر شب به همین نگاهت زندم. هاپیدا به دیوار نزدیکتر شد. بینشون هنوز حصار فلزی بود. سرد و بیجون. اما وقتی چشم توی چشم شدن، دیوار انگار محو شد. از پشت پنجره خونه توی همون کوچه دستی پرده رو کنار زد. چشمای انسانی از تاریکی بیرون دویدن و لحظه‌ای به هر دوشون خیره شدن. میوئلا حس کرد قلبش از جا کنده شد. هاپیدا هم صدای نفس صاحبش رو شنید که به زودی به غرشی بدل می شد. اما هیچ کدومشون تکون نخوردن. فقط نگاه کردن. نگاهی که در دلش زمزمه‌ای پنهان بود. حتی اگه همه علیه ما باشن، این شبها، این نگاهها همیشه برای ماست. بارون از غروب شروع شده بود، ریز و نرم، مثل پرده نقره‌ای که آروم آروم روی کوچه می نشست. صدای قطره‌ها روی حلبی‌های پشت بوم سربان آهنگی یک نواخت ساخته بود. ریتمی که انگار با تپش‌های دل میوئلا هماهنگ شده بود. اون از پنجره کوچیک اتاق به بیرون خیره شد. دیوار باریک خیس بود و برق می‌زد. انگار از بلور تراشیده باشند. قلبش بیقرار می‌کوبید. هر شب روی همون دیوار رفته بود، اما امشب فرق داشت. امشب درونش صدای زمزمه می‌کرد: دیگه بسه. حصار کافیه. با گامی لرزون بالا رفت. بارون خز نرمش رو خیس کرده بود، اما اهمیتی نمیداد. وقتی به لبه دیوار رسید، چشماش هاپیدا رو پیدا کرد. اون پایین نشسته بود. تنش از بارون برق میزد. زنجیر کوتاه دور گردنش سنگین تر از همیشه به نظر می رسید. با دیدن میوئلا گوشهاش تکون خورد و نوری توی نگاهش روشن شد. میوئلا، چرا امشب زودتر اومدی؟ صداش آروم بود، اما پشتش اضطرابی پنهون داشت.
میوئلا دمش رو دور پاش پیچید و به چشماش خیره شد. چون خسته شدم از دیوار. خسته شدم از اینکه فقط از دور کنارت باشم. هاپیتا زنجیر رو کشید. پنجه‌هاش زمین خیس رو خط انداخت. اما اگه کسی ببینه صاحبم تهدیدم کرده. میوئلا پلک زد. قطره بارون روی گونش لغزید شبیه اشک. بذار ببینن. عشق ما چیزی نیست که بشه پنهانش کرد. و قبل از اون که ترس فرصت کنه زمام دلش رو بگیره از دیوار پرید. ضربه فرودش نرم بود. اما صدای خرد شدن برگ‌های خیس بلند شد. حالا درست روبروی هاپیتا وایستاده بود. برای اولین بار بدون حصار. نفسهایشون توی هوا گره خورد. هاپیتا حیرت زده نگاهش میکرد. انگار باور نمی‌کرد این موجود لطیف با چشمای سبز درست روبروش وایستاده باشه. زنجیر مانع نزدیکتر شدنش میشد. اما فاصله کوتاه همین هم برای لرزوندن دلش کافی بود. میوئلا، تو نمیدونی این یعنی چی؟ میدونم. یعنی من انتخاب کردم. بارون تندتر شد. قطره‌ها از موهای هاپیتا سرازیر می شدن و روی سیبیل‌های میوئلا می چکیدن. سکوتی کوتاه بینشون نشست. سکوتی که پر بود از حرف‌هایی که هیچ زبون حیوانی نمیتونست بیانشون کنه. ناگهان نوری تند حیاط رو روشن کرد. در باز شد و مردی با صدای خشمگین فریاد زد: این گربه لعنتی باز اینجاست. برو دور شو. میوئلا نفسش بند اومد. هاپیتا دیوانه‌وار زنجیر رو کشید. اما سنگینی فلز اجازه نداد. مرد خم شد. سنگی از زمین برداشت و پرتاب کرد. سنگ درست کنار پنجه میوئلا خورد و جرقه‌ای از ترس در هوا پاشید. فرار کن! صدای هاپیتا مثل قرشی زخمی بود. میوئلا با قلبی لرزان به دیوار پرید. در آخرین لحظه برگشت. نگاهش در نگاه هاپیتا گره خورد. چشمانی پر از درماندگی. پر از اشتیاقی که زنجیرها توان خاموش کردنش رو نداشتن. وقتی روی دیوار ناپدید شد بارون هنوز بیوقفه میبارید. اما برای هر دوشون اون شب چیزی شکسته بود. ترسشون از حصار. سپیده‌دم آروم آروم از پشت کوه بالا می اومد. اما برای میوئلا هیچ روشنایی نبود. اون شب بارونی همه چیز رو تغییر داده بود. صدای فریاد مرد، برق سنگی که نزدیک پنجه‌اش خورد و درموندگی هاپیتا وقتی زنجیر رو کشید و نتونست خودش رو برسونه. همه مثل تصویری تیز و دردناک توی ذهنش تکرار می شدن. روزها یکی پس از دیگری می گذشت. گربه‌های محله وقتی از کنارش رد می شدن نگاهشون دیگه همون نگاه عادی نبود. پر بود از قضاوت، زمزمه، سکوت‌های سنگین. پیرگربه محل که همیشه با نگاه‌های دانا و خستش همه رو زیر نظر داشت یک روز جلو آمد. سیبیل‌های سفیدش مثل ریشه‌های خشکیده درختی قدیمی به اطراف پخش شده بودند. آرام اما جدی گفت: بچه، این راه به جایی نمیرسه. گربه و سگ دو رود متفاوتن. هیچ وقت توی یک بستر جاری نمیشن. تو فقط دلت رو زخمی میکنی. میوئلا چیزی نگفت. فقط دمش رو دور خودش پیچید و نگاهش رو به زمین دوخت. اما توی دلش صدای اعتراضش بلند بود. پس چرا انقدر حس میکنم بدون اون نصفم؟ شبها سخت‌تر شدن. از روی دیوار میرفت اما هاپیتا دیگه به سختی نزدیک میشد. زنجیرش کوتاه‌تر شده بود. صاحبش مدام مراقبش بود. فقط از دور. توی تاریکی چشماش برق میزدن. و همین کافی بود تا میوئلا حس کنه قلبش توی قفس فشرده میشه. یک شب سکوت بینشون سنگین‌تر از همیشه بود. صدای بارون نبود.
فقط وزش ملایم بادی که برگ‌ها رو تکون میداد. میوئلا آروم گفت هاپیدا چرا دیگه چیزی نمیگی؟ سگ سرش رو پایین انداخت. سایه بزرگی بود پشت حصار اما صداش وقتی می اومد پر از شکستگی بود. چون هر کلمه ای که بگم بیشتر اذیتت میکنه. میوئلا ما نمیتونیم ادامه بدیم. قلبش لرزید. صداش بریده شد. چی میگی؟ صاحبم تهدیدم کرده. میگه اگه دوباره تو رو اینجا ببینه میدونه باهات چی کار کنه. من نمیتونم بذارم بهت آسیبی برسه. چشمای میوئلا پر از اشک شد. روی لبه دیوار نشست. سرش پایین. مثل پرنده‌ای زخمی. پس این همه شب چی بود؟ این همه حرف، این همه نگاه. همش هیچی؟ هاپیدا به سختی نفس کشید. نگاهش بالا اومد. مستقیم توی چشمهای سبز اون دوخته شد. نه، هیچی نبود. برای من همه چیز بود. تو تنها دلیل هر شبم بودی. اما عشق من نمیتونه دیوارها رو برداره. نمیتونه زنجیرش رو پاره کنه. تنها کاری که میتونم بکنم محافظت از توه. حتی اگر معنیش دور بودن از تو باشه. میوئلا اشکاش رو رها کرد. صداش لرزید. محافظت یعنی این که منو تنها بذاری؟ هاپیدا جواب داد یعنی این که حاضر باشم بسوزم تا تو نسوزی. سکوتی سنگین بینشون نشست. نه اون تونست چیزی بگه نه هاپیدا. تنها صدای باد بود که برگ‌ها رو می جنبوند و یادآور می شد که دنیا به راه خودش ادامه میده. حتی وقتی قلب‌ها در تاریکی خورد میشن. سپید دم رسید. آسمون کم کم روشن شد. میوئلا برای آخرین بار به چشم‌های هاپیدا نگاه کرد. چشم‌هایی که از اشک خاموش برق می‌زدند. هیچ کلمه‌ای رد و بدل نشد. فقط نگاه. بعد با سنگینی که تا اون روز تجربه نکرده بود از دیوار پایین پرید. پاهاش روی زمین کوچه لرزیدن. توی دلش فقط یک جمله میچرخید. این پایانش بود. شب‌های بدون هاپیدا برای میوئلا شبیه اتاقی تاریک و بی هوا بود. دیگه روی دیوار نمی رفت. حتی پنجه‌هاشو برای رقص نرم نمی کرد. فقط روی بالشی کنار پنجره دراز می کشید و به صدای دور کوچه گوش می داد. انگار شاید میان زوزه باد یا خشخش برگ‌ها ردی از اون پیدا کنه. اما دنیا همیشه توی لحظه‌ای که فکر می‌کنی همه چیز تموم شده برگ تازه‌ای ورق میزنه. یک شب گرم تابستون درست حوالی نیمه شب صدای جیغ آدما کوچه رو پر کرد. میوئلا از خواب پرید. بوی دود تند و خفه کننده ای از لای پنجره اومد. پنجه‌هاش لرزیدن. از لای شیشه دید سطل زباله‌ای آخر کوچه آتیش گرفته و شعله‌هاش به دیوار چوبی انبار قدیمی خونش سرایت کرده بود. شعله‌ها بالا می رفتن و نورشون مثل زباله‌های سرخ روی دیوار می رقصیدن. آدما هراسون بیرون دویدن و صدای فریادشون می اومد. آب بیارین سریع، داره به خونه می کشه. و در میان این آشوب صدای زنجیری که با خشونت پاره شد. میوئلا با چشمای حیرت زده دید که هاپیدا خودش رو به دل آتیش انداخت. بند فلزی دور گردنش شکسته بود. تن طلاییش برق میزد و نگاهش مثل زغال میدرخشید. اون پارچه شعله‌ور رو با دندونش گرفت و پرت کرد. با پاهای قدرتمندش خاک رو روی آتیش کوبید و صدای غرش آتیش و پارس‌های اون در هم پیچید. مثل نبردی میان نور و تاریکی.
قلب میوئلا از جا کنده شد. بدون اینکه بفهمه چطور از پنجره بیرون پرید، روی دیوار دوید و بین دود و خاکستر رسید. هاپیدا! صداش توی هیاهو گم شد، اما اون شنید. سر برگردوند. چشماش پر از خاکستر و اشک، اما وقتی میوئلا رو دید لبخند زد. لبخندی زخمی اما زنده. جلو رفت. دمشو به پای هاپیدا حلقه کرد. زمزمه کرد فکر کردم برای همیشه از دستت دادم. هاپیدا نفس نفس میزد. سینش از خستگی بالا و پایین میرفت. آروم گفت منم همین فکر رو میکردم. ولی حالا فهمیدم هیچ زنجیری نمیتونه من و تو رو از هم دور کنه. حتی آتیش. شعله ها آرومتر شدن. آدم ها سطلای آب و ریختن. صدای جیغ ها به نفس های سنگین تبدیل شدن. حالا همه به صحنه نگاه می کردن. سگی که شجاعانه کوچه‌شون رو نجات داده بود و گربه‌ای خیس و لرزون که کنارش وایستاده بود. نگاه ها دیگه فقط قضاوت نبودن. درونشون حیرت و احترامی تازه می درخشید. میوئلا و هاپیدا میون دود و نور کمرنگ ماه بی صدا کنار هم وایستاده بودن. هیچی نگفتن، اما نگاهشون فریاد میزد. ما هنوز اینجاییم، با هم. صبح فردای آتش سوزی، کوچه دیگه اون کوچه دیشب نبود. بوی دود هنوز توی هوا بود. لکه های سیاه روی دیوار چوبی سوخت خودنمایی می کردن. اما در نگاه آدما چیزی تغییر کرده بود. چیزی تازه پیدا شده بود. صاحب خونه ها وقتی از کنار هاپیدا رد می شدن، دیگه فقط مثل یک سگ نگهبان بهش نگاه نمی کردن، بلکه اون رو قهرمانی می دیدن که با دندونها شعله رو پایین کشیده بود. بچه‌های کوچیک محله با چشمای گرد از پشت دیوار بهش اشاره می‌کردن. همون سگی که دیشب آتیشو خاموش کرد. و بعضیاشون با هیجان اضافه می‌کردن یه گربه هم کنارش بود. میوئلا اول خجالت می‌کشید، اما عادت کرده بود از نگاه‌های قضاوت فرار کنه. اما حالا نگاه‌ها یه جور دیگه بودن. کنجکاو، تحسین‌آمیز، حتی مهربون. گربه‌های محله کمتر پچ پچ می‌کردن. یکی از همونا که همیشه مسخرش کرده بود به آرومی زیر لب گفت شاید ما زود قضاوتت کردیم. هاپیدا هم تغییر رو حس می‌کرد. صاحبش، مردی که شبا همیشه زنجیرش رو محکم‌تر می‌بست، حالا کنار دیوار ایستاده بود و به سگش نگاه می‌کرد. دستش هنوز جای سوختگی داشت. با صدای خسته اما نرم گفت تو دیگه فقط یه سگ نگهبان نیستی. دیشب ثابت کردی چیزی فراتر از اون هستی. میوئلا این جمله رو شنید و قلبش لرزید. برای اولین بار حس کرد شاید دنیا اونقدرها هم بسته نباشه. شاید راهی برای پذیرفته شدن وجود داشته باشه. شب شد. هاپیدا آزاد بود. بدون زنجیر. بدون حصار. میوئلا از دیوار پایین پرید. حالا برای اولین بار بدون هیچ پنهانکاری روی چمنهای خیس کنارش ایستاده بود. آدما از پشت پنجره نگاه می‌کردند، اما کسی چیزی نگفت. دیگه نمیخواد پنهانی بیای. صدای هاپیدا آروم و مطمئن بود. میوئلا به ستاره ها نگاه کرد و بعد به چشماش. پس دیگه هیچ دیواری بین ما نیست. توی همون لحظه صدای خنده کودکی از پشت پنجره پیچید. مامان، گربه و سگه با هم دوستن. چه قشنگه. صدای کودک مثل نوایی تازه بود که کوچه رو پر کرد. اونا لبخند زدن برای اولین بار. عشقشون نه فقط راز بلکه حقیقتی بود که دیگران هم میتونستن ببینن.
ماه کامل مثل چراغی بزرگ توی آسمون آویزون بود. نور نقره‌ایش روی کوچه می‌ریخت و همه چیز رو به رنگ رویا در می‌آورد. دیگه خبری از ترس نبود. خبری از پچ‌پچ‌های زهرآلود هم نبود. میوئلا امشب دلش آروم بود، اما ضربان قلبش تندتر از همیشه میزد. چون این بار قرار نبود فقط روی دیوار بشینه یا از پشت حصار به چشمهای هاپیدا نگاه کنه. امشب قرار بود کنارش راه بره. هاپیدا پیش از اون رسیده بود. دور گردنش نه زنجیری بود نه قلاده‌ای. فقط پاپیونی قرمز که صاحبش به نشونه افتخار بسته بود. قامتش بلند و استوار، اما نگاهش پر از شور و بیقراری بود. وقتی میوئلا از لبه دیوار پایین پرید، قلبش برای لحظه‌ای وایستاد. اون با دامن خیالیش، با سیبیل‌های نقره‌ای که نور ماه روشون برق می‌زد، درست مثل موجودی از آسمون فرود اومد. امشب فقط مال ماست. میوئلا اینو زمزمه کرد و دمش رو آروم به دور پای هاپیدا حلقه زد. اونا آهسته از کوچه گذشتن. سایه هاشون روی دیوارها می رقصیدن. یک گربه باریک و ظریف و یک سگ قدرتمند، اما در کنار هم هماهنگ. صدای پنجه‌های میوئلا روی سنگ فرش‌ها نرم و موزون بود و هر قدم هاپیدا مثل ضرب آهنگی مطمئن. کمی جلوتر رودخونه کوچکی جریان داشت. نور ماه سطح آب رو نقره‌ای کرده بود. بوی گیاهای خیس توی هوا پیچیده بود. اونجا نشستن. میوئلا روی سنگی صاف، هاپیدا روی چمنهای کنار آب. سکوتی شیرین بینشون نشست. سکوتی که پر بود از صداهای دیگه. صدای شرشر آب، صدای قلب‌هایی که برای هم می‌تپیدن. میوئلا بلند شد. با نوک پنجه روی سنگ‌ها ایستاد و شروع به رقص کرد. نه رقصی برای تمرین، نه برای اثبات خودش. رقصی ساده، بی‌نقاب برای هاپیدا. پنجه‌هاش روی سنگ‌ها صدای خفیفی داشتن. دمش توی هوا خط نرمی می‌کشید. نور ماه روی بدنش می‌لغزید و اون رو به موجی زنده تبدیل می‌کرد. هاپیدا چشم از اون بر نمی‌داشت. دهنش نیمه باز، نفس‌هاش سنگین بود. وقتی رقص تموم شد، به سختی تونست کلمه‌ها رو پیدا کنه. میوئلا، من هیچ وقت رقص رو نمی‌فهمیدم. برام فقط تکون خوردن بود. ولی وقتی تو می‌رقصی، حس می‌کنم دنیا بالاخره دلیل نفس کشیدنم رو میگه. میوئلا خندید. خنده‌ای لرزان اما پر از نور. نشست و سرش رو به گردن اون تکیه داد. و من همیشه می‌ترسیدم کسی منو جدی نگیره. اما تو جوری نگاه می‌کنی که انگار من ارزش دارم. باد ملایمی شاخه ها رو تکون داد. قطره‌ای آب از برگ‌ها روی پیشونی هاپیدا افتاد. اون آروم سرش رو خم کرد. بینیش به بینی میوئلا خورد. برای لحظه‌ای هیچ مرزی نبود. نه دیوار، نه حصار، نه نگاه دیگران. فقط اون دوتا و رودخونه‌ای که شاهدشون بود. میوئلا. صدای هاپیدا آروم و عمیق بود. تا حالا فکر کردی اگه همیشه کنار هم باشیم زندگی چطور میشه؟ قلب میوئلا از شدت تپش درد گرفت. نگاهش رو بالا آورد. یعنی مثل یه خونواده؟ بله، خونواده‌ای که شاید بقیه هیچ وقت ندیده باشن. اما برای ما واقعی ترین چیز دنیاست. میوئلا نفس عمیقی کشید. چشمهای سبزش توی نور ماه می درخشیدن. میدونی از همون شب اول
وقتی پرسیدی چرا میرقصی، دلم حس کرد جواب همه ترسام رو پیدا کرده. هاپیدا لبخند زد. پنجه بزرگش رو روی دست ظریف میوئلا گذاشت. 2 سایه روی زمین یکی شدن. سکوت طولانی آمد، اما این سکوت پر بود از وعده. در اون لحظه میوئلا مطمئن شد این عشق دیگه یک راز ممنوعه نیست، بلکه رویاییه که قراره به واقعیت بدل شه. شب آرومی بود. باد از بین درختها عبور می‌کرد و بوی یاس و خاک خیس خورده رو با خودش می‌آورد. رودخونه کوچیک توی سکوت می‌درخشید. انگار نور ماه توی دلش ریخته باشن. میوئلا و هاپیدا کنار هم نشسته بودن، شونه به شونه، بی اون که حرفی بزنن. هر دو میدونستن چیزی توی هواست. چیزی که فراتر از نگاه‌ها و سکوت‌های شیرین شب‌های گذشته بود. هاپیدا نخستین کسی بود که سکوت رو شکست. نفس عمیقی کشید. انگار میخواست تموم شجاعتش رو از دل شب بیرون بکشه. میوئلا، من دیگه نمیخوام فقط شبها کنارت باشم. نمیخوام عشقمون فقط به دیوار و رودخونه محدود باشه. میوئلا گوشاشو تیز کرد. دمشو به دور پا پیچید. قلبش به شدت میتپید. یعنی چی؟ هاپیدا نگاهش رو به ماه دوخت. بعد دوباره به چشمهای سبز او برگشت. یعنی میخوام همه چیزو با تو قسمت کنم. صبح وقتی بیدار میشم، عصرا وقتی خستم و حتی پیر شدن و سفید شدن موهام. همه رو. من میخوام با تو یه زندگی بسازم. چشمای میوئلا پر از اشک شد، اما اشکی از جنس درد نبود. اشکی بود که از فرط خوشی و ترس همزمان میومد. هاپیدا، این حرفی که میزنی خیلی بزرگه. میدونم. صداش محکم و آروم بود. شاید همه فکر کنن ما اشتباهیم. شاید هیچ کس نتونه عشق ما رو بفهمه. اما من دیگه نمیخوام با ترس زندگی کنم. نمیخوام منتظر بمونم یک دیوار دیگه، یک زنجیر دیگه دوباره ما رو از هم جدا کنه. تنها چیزی که میخوام اینه که تو هر روز کنارم باشی. میوئلا قلبش رو به تپش‌های تند سپرد. لحظه‌ای به گذشته فکر کرد. به اون شب اول روی دیوار. به پچ‌پچ‌های گربه‌ها. به زنجیرهایی که هاپیدا را اسیر کرده بود. به جدایی تلخ و به بازگشتشون میون شعله‌های آتیش. همه اون مسیرهای دشوار مثل جاده‌ای بود که اون رو به این لحظه رسونده بود. آروم با صدایی که از لرزش دلش میومد گفت: هاپیدا، یعنی تو داری از من میخوای که… بله. هاپیدا حرفش رو برید، اما صداش لرزید. میوئلا، همسر من میشی؟ باد توی شاخه ها پیچید. رودخونه لحظه‌ای بلندتر زمزمه کرد. سکوت میونشون اونقدر سنگین شد که حتی ستاره ها هم انگار منتظر جواب بودن. میوئلا اشکاشو رها کرد. نگاهش توی نگاه هاپیدا دوخت. نوری سبز توی عمق چشمای قهوه‌ایش منعکس شد. لبخندی لرزون زد. دمش رو آروم به دور پنجه های اون حلقه کرد و با صدایی که شبیه آواز بود گفت: از همون شب اول قلبم جواب داده بود. بله. هاپیدا چشماشو بست. انگار تمام کوچه رو با این کلمه توی آغوش گرفت. وقتی دوباره نگاهش کرد دیگه هیچ دیواری، هیچ زنجیری، هیچ شایعه‌ای بینشون نبود. فقط عشق بود. عشقی که آزمون آتیش و جدایی رو پشت سر گذاشته و حالا به حقیقتی آروم بدل شده بود. ماه بالای سرشون شاهد بود. رودخونه قصه‌شون رو در دل خود برد و اون دو در سکوت شب فهمیدن این بله آغاز همه چیزه.